کی منطقه تو سعی کنم کلاه مفته و در دو طبقه ای را تا شروع کردی هردمی جا اموال از اونجا اینجا وارد میشد و از اینجا به پاکستان و هندوستان و تمام جا این به نام دروازه لوری نمی میکرد. مسجد چای مدار است که از بسیار نواحی شهر کابل از این منطقه می آمدن از خود چای مدار او به دست به دولو می گرفتن. لای نمک بچه بودم که در این منطقه ما آمدیم اینم تو دو رفتهی آباتی بود بسیار جمع جوش بود. اون خاطراتی که یک وقت حمیده می بردیم به فرق سر ما داشت باز فکر ما بود که بیادر یک چیز سو شوه گشتا و یک کلچه وقتا و یک کلچه که یک چیز از او بانه برای ما گفتم والله چقدر بیادر کار جور باشه که پیسه را گرفتی هم تو قرار یک خو جانانهی کردی مگم نه والا کلشون بچه ها کلشون بیکار هستن نکن کار میکنن یک شب تاو میکنن غیر از این انجینر ساختمانی غیر تیکداری غیر تیکداری غیر انجینری ساختمانی والا که کتی گفت نمیکنه به نام یاد خدا هموطنان عزیز، ارجمندان گرامی، علاقمندان خاص گزارشات اجتماعی ما در چینل یوتیوب و تلویزیون آریانا و در کنارش کسایی که در آریانا و آریانا نیوز همیشه گزارشای ما را تماشا میکنین و لذت میبرین. سلام براتون برسه، وقت همه شما بخیر. با یکی دیگر از گزارش‌های ویژه ما خوش آمدید. میفهمین ما در این گزارش ویژه کجا آمدیم؟ ما دیگه به شهر کنه کابل آمدیم به ناحیه اول. امروز میخواهیم که از ناحیه اول از دروازه لوری یا دروازه لوری که میگن آمیانش لاهوری یا لوری، لاهوری رسمیش است، لوری آمیانش است. امروز خواستیم که دیگه بر شما گزارش داشته باشیم که آیا این چند ماهی که تغییرات آمد کسی هست یا نیست یا چی رقم تغییرات آمده نامده به هر صورتش. خب کیا هستن کیا نیستن کاروبارشان چطور است؟ اینجا که ما ایستاده هستم اینجا اینی کوچه را که میبینین رفته به طرف بیا کمک پیشتر بیام. این کوچه رفته به طرف جاده، یعنی جاده را وصل ساخته. این کوچه را به نام کوچه اسپا میگن و این طرف اونو کوچه آینگری است. کوچه آینگری که باز همون قسم رفته به طرف خود کوچه آینگری که اونجا کوچه است که باز کسایی که آینگری میکنند. اونجا باز یک سرک دیگه هم اینجا به طرف سراجی رفته که همین طرف ما خود رفتیم و این سرک هم به طرف سینما پامیر یا هم سرک شوربازار سنگتراشی این هم قسم از را رفته که موترایش هم شما میبینید که موترای کاستر است میره. بیایم که کم بیشتر بریم و ما میخواهیم که امروز همه قسم بریم و کوچه آینگری از این دروازه لوری گفتیم گزارش ما هم شروع بکنیم بریم به طرف کوچه آینگری. اما پیش از او میخواهیم که از این دریورا قصه بکنیم که از جای موترا کجا میره و چی میکنم. خب بیایم. خب اینجا کلگی رفت. سلام علیکم. چطور هستی؟ این چی رقم گپ بود؟ والا خب کلا اینطور که دی رفتن خدا کشیدن. چرا آتش میشه؟ والا شرمیدن دیگه خواهم خواستن. شرمیدن؟ حالا این مرد باید بشرمه. نه باید هیچ کس نشرمه ایگه پوچیز. نه ایگه پوچیز. تو از لوگری؟ از لوگر هستم، از چرخ لوگر. از چرخ لوگر؟ همین لوگری چقدر یک لهجه شیرین داره؟ والا خب هر کس از زبانش دیگه همه جا شیرین از زبانش. بخیر باش. چطور کاروبار؟ شکر الحمدلله. این موترها کجا میره؟ تونس است؟ تونس است های چرخ لوگر میره. در تونس چرخ لوگر چقدر است؟ یک 2 ساعت را میه. 2 ساعت را؟ خب از اینجا تا لوگر 2 ساعت را؟ تا چرخ. تا چرخ. چرخ باز نزدیک است ولسوالیش؟ ولسوالیش ولسوالی چرخ. اون نزدیک است در لوگر یا دور است؟ نه 40-45 دقیقه را میه. از لوگر. کرایش چنده؟ از لوگر یا از اینجا؟ نه از اوجا. از لوگر تا چرخ در سراچه 100 روپیه در تونس 80 روپیه. راهش دور است؟ آره نزدیک. از اینجا باز 2 ساعت راه میشه. از اینجا تا چرخ 2 ساعت راه میشه. خیر باشه. چند کرا؟ از اینجا 200 روپیه کراست سراچه. تونس 170 روپیه. باز کدام زیادتر میره؟ در سراچه زیاد میره، مردم منتظر نمیمونه زیاد. در تونس چی رقمی تو در یک چوکی 6 نفر نمیشه؟ نه 3 نفر در چوکی میشونن. در چوکی شون. خیر باشه تشکر. خودت چی میکنی؟
من اینجا آمده بودم کمی کار داشتم. اول از جلابات آمده ایم میرم چرخ. از جلابات آمدی؟ خب همین منشیتان کی است؟ منشی ما همین منشی را صدا کن. منشی من خودم از سواری هستم. سواری هستم. سواری هستی؟ یک دقیقه صبر کن تو. سلام علیک. سلام علیکم مادر چطور هستی؟ بخیر صحتون خوب بخیر جانکت جور است؟ شکر فضل خدا خوش باشید خودت منشی هستی؟ بله این موتورا رو من سواری پر میکنم کدامشه؟ یک کمک این طرف در پالی ما بیا که هفته خب هفته و سوالا چه رقمی است موترهای تونس و سراچه یا تن و تونسه؟ اینم یک دو سه دانک تونس است در روز یک دانک میاد یک دانک هم ماسگیری است دیگه نیم سراچه یک 10 دانه 12 دانه من نمیره سواری پر میکنم میرن رفتم میرن بخیر چقدر وقت است که در رازی لوریستی؟ ما صاحب یکون 25 30 سال میشه 25 30 سال؟ بله صاحب من نمی دکاندارا نمی دو طرف کوچه آنگری میگن دو طرف شور بازار است این طرف کوچه قاسم خان است به نام کوچه اسبا این میگه افتادیم به خدا بر صاحبا خب خیلی در 25 سال چی پیدا کردی؟ چقدر پیسه؟ این میقدر پیدا کردیم که نمیشه روز میشه شکر الحمدلله از کس قرضدار نیستم دستم به کسی احتیاج نیست شکر میکشم والله یمی سیر وقت روزگار چلاندی دیگه چیز سرمایه نشده. والله صاحب در خانه سرپرست ندارم ما دو دانه بچه دارم یکی 16 ساله است یکی 16 ساله هر دو گاهش از پای کاف فلج است اینا میخوام پیدا میکنم برای نمازی خودم علا خود نمی خودم هستم خلاص او تو ماقود که میگه نه بله صاحب دیگه میشه روزم تر میشه قیمتی دیگه خودتون میفهمید دیگه والله ایگه پس مردم کار میکنن میگه باش یک چیز سرمایه بعد از بیا از توی چیز نشد باز ما کنیم بچه‌کویم ضعیف است اگه بچه‌کویم اگه جور میبود پایین بو پیدا میگه پایین با ما بسیار یک چیز جور بچه‌کایت مریض شده پایایشان فلج شده هر دو که زیر صاحب گزنگ زده چی گزنگ زده گزنگ او چی است او دیگه یک مرض است مرض فلج یک اطفال میگن تو می افسر تداوی کردی بسیار گشتم هیچ چیز دستم نام غیر جز دربار خدا جوان هستن در دو کش در خانه افتاد عروسی کرده بودن نه یا خودم عروسی کردم صاحب چند تا اولاد ما مال خدا 6 تا اولاد دارم چند تا دو تا بچه کم فوت کرده دو تا زنده دو تا دخترک ما دادیم بیشک اونا رفتن پشت بخت بله صاحب حالا خوسته حالا بیشتر میگی که میگم بگی دو دانه بچه پایش فلج از باز میگی خودم عروسی کردیم خیر دیگه یکون خنده کننده تابتون خوش باشه صاحب بیا که تا خوش بگیریم بیا بخیر باشی همین تاب ما را خوش ساختی والله خدا کنه خداوند خیرت بده خدا کنه مسلمان رو آرام داشته باشه نامش چیست؟ چی؟ نامش پرسید نامش چیست؟ تو میفهمی نامش شیخ میر چی؟ شیخ میر بله صاحب چرا حالی نام از این مشکل داره؟ نه دیگه نه دیگه چیز از خبر او را تیرا نمیگه خیرت چی است؟ چرا میگه نام تا بیا این طرفک بیا که تب خوشی میکنن صاحب کدوم یکون چیز می صدا میکنن بچه‌ها دیگه میگم بوا که تب شوخی میکنن دیگه بله صاحب چه بگو بگو دو اصلی تا بگو دی اون طرفک برو قربانت شم صدقت شم حمید جان خب باش گیری نام خود اصلی خدا را بگیره سلام خوب است جانک جور است همین شیخ میره چرا آزار میتن همین حالا همین دیوارا رو ما 10 دفعه گفتیم همین بسیار آدم سنگین بسیار آدم نیک مگه امیر آزار میتن واقعیت میگن نام شیخ میر است باز میگن کدام نام دیگه ولات دیگهش من خبر ندارم من به نام شیخ میر مشناسمش خودت چیکار کنی من تاکسی دارم کاربار خوبه شکر الله چیزی که نصیب باشه میرسه دروازی لوری همیشه یعنی می 18 19 سال میشه میجا سابقه دارم اینجا میجا دیگه روزگار خوش میگذره الحمدلله شکر بخیر باشی مزه دروازی لوری مانده یا نه سابق قرار نمونده صاحب نمونده بخیر باشی کدوم چای ما کردیم اگه بخوریم با خدا نگاهتون میکنم راستی باز چقدر میتم به تو پیسه موتر یک 20 روپیه میده یک 2 3 سال رو میشه شکر میکشم میرم مقصد سعید ما به خاطر خودت خواستم که زیاد گپ بزنیم که تو ما رو خوش ساختی خوش آمدی خدا کل مسلمانان رو خوش داشته باشد خوش داشته باشد خوش داشته باشد ما که خوش باشم نباشم جوانا خوش باشد پیرا را خدا به ایمان داشته باشه کامیاب باشه با امان خدا برو بلاس برده بخیر باشی تشکر از خودت کجا میری بخیر میرم لوگر امیاله ولسوالی چرخا امیاله اوجا گرم است یا سر نه خوب سوا معتدل از گرم است میوه پخته شده در لوگر در لوگر تا را میوه پخته نشده دیگه توت دمیرزا پخته میشه ان شاء الله یک چند روز بعد دیگه کمک رنگش تغییر داده رنگش تغییر داده هنوز به خوردن نشده نه تا به خوردن نشده چه وقت بیایم فقط یک 20 روز بعد دیگه که بیایم ان شاء الله شماره تبت یک بزنگ بزن خلاص دی شماره بیایم بیا باغ ما زمین داره
باغ نداریم خود چرخی بایی کلش مال خودت است. این تر این چی نیست در اونجا که در باغ فلانه داشتید کلگی خوش دارن. انشالله که بایم ها. انشالله. بایم صحیح گفت. حتما بیا. بخیر باشید. بخیر باشید. تشکر. زنده باشید. بخیر باشید. این دیگه کلش صحیح گزارش خلاص هم میگیریم. بسیار تشکر. خداحافظ. بخیر باشید. این کلگی دیگه اینجا همین دریورای است که از اینجا تنها لوگر میره جا چرخ لوگر. بخیر باشید. تشکر. خب بیاییم که ما شما کم بیشتر بریم. ما میبینیم از اینجا بسیار جالب است. تو باش که من طرف شم برم جهت یک جای شیشتر. همین جایتان بسیار خوبش نیست. چی گپ است؟ بخیر هستید؟ این چی رقم دربار کردن است؟ دیگه دربار هم خانه است. یک کمک پیش بیا که من قدم کوتاهی میکنم. برو تو چطور هستی؟ چند روز والا فضل خدا. تو که شیشتی چی از دی بوجا؟ برنج است برنج. برنج کجا؟ برنج پاکستان است. چند بوجی؟ این دیگه ما دکاندار نیستیم که پیرس میبر طرف لوگر. مقا خود تو نمیفهم. 12,500 کلدار. چه قمش؟ تقریبا 6,500 میاد دیگه 4 تایش. اوه 4 دانه‌ای فروختم. خود جوری سودا میشه دیگه. این از کجا ایجا آوردین بازارش کجا میبرن؟ با قاضی آوردیم میبریم لوگر. شما فقط هم بارش هم میبرین؟ دیگه بار میبریم. چطور چیز به شما میمونه؟ والا مزه کار بیخی نیست فعلا. دو روز میشه که اینجا استاد هستیم. خب بازم شکر است. میشه. حالا جای همیشگی هم هست. جای همیشگی اینجا است. دست دیگه بس شیخ میر خود دیدی؟ که شیخ میر مسابقه کردی. شیخ میر بسیار آزار میده. همون سرپرست منطقه است. شیخ میر است دیگه. قضا و منشی عدل. ادبی خی به نام شیخ میر. نمایندگی است دیگه. خیر باشه تشکر. ما دیدم خوب یک دربار کرده بودین گفتم یک خبرتون نمیگید. قرار باشه که برنجا برات یک برنج پخته داریم چاش بخوری. من کم از شما کدام تا شکندین سرش؟ والا فعلا نیست خیر مشکل نیست بازه که شما باشه خیر از خانه میبرید. 1000 دفعه به مدت. تشکر. دمی روزا بخیر نشر میشه. بسیار تشکر. این کوچه علبی سازی است. کسایی که اینجا خاطره دارن، کسایی که میفهمند در سابقه اینجا دیدن. خب اینمی نانوایی هم پیشتر گفتن که از همون نانوایی های سابق است. کسی از داخل یا رفته جای؟ داخل هستم. کجا هسته؟ اونم پیش برو. هستی بیادر؟ سلام علیک. بیایی که دمی داخل نانوایی پدرای ما. سلام علیک. چی حال داری؟ صد خوب از جان جور است؟ بخیر هستی؟ پیشتر گفتن سابقه دارترین نانوایی دمی جروزی لوری همیه؟ بله ها همینجاست. چند سال شد؟ والا 15-16 سال میشه. خودت هستی از این 15-16 سال؟ یک شریک داشتم ما دیگه پیش از خودیم هستم. او رفت. خیر باشی. چی میدوزی؟ والا اینی گزینه است که گزینه دیگه با نان است که در تندور میزنی. برای نان است به خاطر نان که زدم. از من دیگه یک چیزی سرمایه کاربار شده باشه تا چند سال؟ والا دو پیش از او از خوب بود که از روز روزگار میچاره توالت پاک کمی طالبا مغنی. همی مردمای قراردادی حالا مستن؟ والا نیست. حالا هیچ قراردادی نداری؟ نه. تمام کسایی که همیشه خانوالاست میاد. اینم خانوالا و اینم مردما و دکاندارا اینم نان میبر خلاف. روز چند بوجی در اینجا پخته میکنین؟ والا 3-3.5 بوجی میشه. 3-3.5 بوجی؟ سابق چقدر میشه؟ سابق 6-6.5 بوجی. یعنی کم شده؟ وزنای نانان چطور است؟ وزنای نان خوب است ولی والا تو وزنش کم است دیگه نظر به قیمتی. ازش نمانده؟ نه قیمتی است که گاز است که چوب کلش قیمتی است. بخیر باشی بسیار تشکر. ای از اول بود تو این نانوایی یا تغییرش دادی باشه؟ نه والا زیر تغییر دادم. اول بسیار بیرانه بود و ایرانه بود. دو جنگای پیش ایران شده بود. بازار جور کردیم کم کنیم. بسیار تشکر. فقط یک دیدن کردیم بالا کلا خوز داره. والا وقتی کارشون نیست که خو کردن ها دیگه اینا رو میان میخزن. طرف شو کار میکنن. نه از طرف روز حال کار صبح کردن خلاص کردن باز خو شدن. چند بجه پرچاو کردی؟ والا ساعت 8:30 بجه بود. تا دیگر پختن نمیکنی؟ نه آره شروع میکنیم این من تندور در میدم. در چاش. به خاطر چاش تا. بخیر باشی بسیار تشکر. باشی. قربان. سلام. با امان خدا.
ما یک تیکدار هستم. تیکدار یعنی چی؟ تیکدار یعنی بلند منزلا رو جور میکنم که بالا سعی کنی کلاه یک آدم تا گفته قطیر منزلا رو ما جور میکنم. بیشک نگه مزاق به مزاق. چرا چی؟ بگوره این بلند سعی تو کلاه دیگه پاس گفته نه فعلا توانمندی قدرم دارم مثل 14 من این چی نیست اون مخابرات که است اون قدرم مجبور. یعنی که درس خواندی چی خواندی؟ نه ما از دمی کابل خودم از چی از علم خود یاد گرفتم بالا. چی رقم از علم؟ این اول خشکاری با سنگکاری و گرنچیا داشتم کارمنا داشتم اینمی مثلا لانتر منتر و چیزا را می‌داشتم. استاد خودم ماهر هستم که بیخی دیگه میتونم. بیخی استاد چی؟ بیخی انجینر هستم ما. یعنی درس نخواد؟ نه بدون درس ما یک انجینر هستم میتونم چندین ساختمانا را پیش ببرم. کدام یک از نمونه‌هاش اینجا هست باز ما ببینیم. تو اینجا یک مارکت در برکی جور کرده. یک مارکت در برکی جور. چند طبقه ای است؟ دو طبقه است. خب تو گفتی من تو سعی کنم کلاه مفته و در دو طبقه ای را تاوار جور کردی. خدا دیگه اون رو دراز نصیبت من خب دیگه چی کارم بلد هستی؟ غیر از این انجینر ساختمانی. غیر تیکداری. غیر تیکداری. غیر انجینری ساختمانی. والا دیگه کدی گپ نمیزنم. بسیار تشکر خوش باشید. نه خاطر جمع فقط یک دقیقه هوا و فضایتان پرسان کردیم. شکر که خوش هستید. نوازی خدایا. تو چی کار می‌کنی؟ من دلیور هستم. والا اینجا از منطقه لوگره. او کل لوگر است دیگه. لوگری هم اینجا جمع شده. لوگری اینجا بی‌جرات تا دیگه لوگری. خدا با خیر باشید. تشکر. خدا حافظ. خب اینی کوچه دروازه لوری است و این خانه را که میبینین شما این خانه بسیار سابقه است در اینجا. شاید از سن و سال من کرده چی میگن اون طرف از سن و سال من کرده زیادتر. متوجه باش که موترم نزنین. بیایم کم پیشتر بریم همراه اونمو کاکا میخوایم کم گپ بزنم که از اینجا. کاکا سلام. جور هستی؟ جانا که جور است؟ بخیر هستی؟ چی گپ پاس منطقه؟ بیخی خیرتیست؟ چی کارو بار؟ دکانک دارم. چی از دکان؟ دکان آیین. دکان آیین؟ آیین سودا میکنی؟ خب از اون سابقه دار هستی؟ خود دیگه. این خانه سابقه را جیدم در این کوچه درازی لوری گفتم از سن سال ما هم که زیاد است یا چقدر وقت شده باشه؟ از سابقه نیستم مرتزان آمدیم. خب این خانه را گفتم. خانه حالا دیگه 40 سال شده باشه. 40 سال؟ از خودت چند سال میشه اینجا؟ یک 12 سال میشه. 12 سال. تغییرات در اینجا چی آمده در 12 سال؟ هیچ. همون رقم که هست؟ یک کم زره بیکاری آمده دیگه. کم زره یک بیکاری آمده. اگر نه دیگه خب کدام گپ قابل تشویش نیست. نه اینمی که بیادر دمی ساعت تگیه کردی آرامیست خیلی نمی هم کلام کرد. یعنی هم شکر. کسی نمیه که بگه چرا ایجا ششتی؟ بله. دم غنیمت. نه فضل خدا دیگه. یا سابقه هم تو بود نبود چی رقم؟ این سابقه یک ذره خطرناک بود. گشت و گذار خطرناک بود. حال خوب شد. حال خوب شد. یک ذره ترس هست. ترس هست بر شکلی که هست ترس هست. هر رقم که هست خود ترس هست. من گفتم کدام گلاس چای هم داری در سایه؟ والا ندارم. اگر میخورید بیارم. نه او خود نمیگم قربانت میفهم. یعنی گفتم کدام گلاس چای خود داری؟ چای کده چاشت هست. من میگم ما هم گنگ شده. من گفتم یعنی فکر کردم گفتم کدام گلاس چای خیجه باشه
آدم دمی سایه که میشینه با چای هم دلاره دفتر که باشی خو کجا دیگه بخیر باشی همیشه قرار تک یک دیگه ما هم رفتم برو خدا چرت که ما میمون یک رقم تو چرت میزی دیگه تو باش چی هست چی میگذره کدام تشویش مجویش خو نیست ها نه برو مقصد خوش بشی تشکر جان کدام پلان است که نو جور میکنه دایی خانه نه او بهتر هنوز چی هنوز خدا آن چقدر گپای دیگه شو ها ما گفتم البته نو میکنه بسیار تشکر داخل سرای دیگه تصویرش باز میگیریم می داشته باشیم غیر از یک سرک و یک لیسا دیگه هیچ تغییرات اینجا نمیده چی رقم مقصد اینجا در کار مثلا باسازی و خانه تان اینجاست خانه ما اونجا در اینجا نیست خانه ما در شوکی است اینجا می دکانه از مثلا و مقصد ما میگیم که در اینجا غیر یک لیسا جور شده او متوسطه غیر از یک سرک دیگه هیچ تغییرات اینجا نمیده لیسه متوسطه و پیش است اینجا دقیقه بلخی است این پالو اینجا این حال میدم طرف تشکر خیر باشی به همون شکل خانه دیگه هم قدیمی در اینجا هست در این بالا منتها چیزی که میگن تغییراتی که در اینجا آمده فقط مکتب است کدام چیز دیگه اینجا تغییرات نامده میخوایم ما هم کم پیشتر بریم پیش مکتب چی میکنی تو اینجا؟ چیز نام چیز؟ ها؟ رزمل چی؟ رزمل روزمل؟ خانه تان کجاست؟ ولی هفته‌وار چی میکنی؟ از کجا؟ از اونجا میبری در خانه تان؟ چرا در خانه او نداری؟ نه چرا؟ بمبه داره؟ نه چا داره؟ نل داره؟ هیچ او نداره؟ باز از زمین میخوری او هم ظرفا را میشه؟ ها؟ چند تا بیادرک داری؟ 3 تا 3 تا؟ و کلان از خورد؟ خورد؟ پدر چی کار میکنه؟ رنگ دیگ میفروشه چی میفروشه؟ رنگ دیگ رنگ دیگ ما بسیار بلند گپ زدم صدای ما فهمه رنگ دیگ باز کاروبارش پیسه میاره براتان یا نه برو کفتو نزنید خب برو تو دای سایه برو سایه برو برو دیگه پشتو برو نوقت خب این زیارت هم کسی نبود که پرسان میکردیم لیسه دقیقی بلخی این مکتب نمیفهم که پیش از این خود هم دخترانه بود هم بچگانه حال نمیفهم که چی گپ است حال بیخی هم دروازش هم بسته است این که چرا نیست دیگه ما هم نمیفهم خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ جانک تنجور است؟ بیخی خیرتی است؟ مهربانی زنده باشی. چی گپ است؟ فضل خدا. شما خوب هستید؟ این منطقه است؟ این منطقه کوچه‌انگری این منطقه. بله. کوچه‌انگری هم حتما اونجا مصروف کار است. بله. یک چیزی را که من دلم غوره من پرسان بکنم یکی سر از امی کوچه امی کوچه را چرا دروازه کوچه دروازه لوری امی خود دروازه لوری چرا میگن؟ والا اول سلام احترامات تقدیم خدمت شما دستاندرکاران شما. اینمی کوچه قدامت بسیار قدامت تاریخی دارد. در زمان حکومت‌های سابق اینمی به نام دروازه لوری یاد میشد که اینجا با تمام افغانستان است که تجارت از اینجا صورت میگیره. پشاور، پاکستان، است که هندوستان و تمام است که از اینجا اموال از اینجا وارد میشد و از اینجا به پاکستان و هندوستان و تمام جای این به نام دروازه لوری نمی میگن. این قدامت بسیار تاریخی داره. یعنی به خاطر از اینکه
از اینمیجه دیگه لاهور و پاکستان هم بله اونم غیرمی تجارتخانه سرایا بود دیگه بود این پدرای ما که قسم میکنه برای ما اونمو برای ما اینمو برای شما ما گفت بله اما قصر نقل قول کردم نقل قول کردم که به خاطر ازی کردم چیزی که برای ما گفتم و برای شما میگم شکل خیر باشید بسیار مردمای خوب بود متدین بود سرایا بود داد و ستود بود بیادر قنینجا اموال تا میشد اموالی که بسیار جای بسیار خوبی دیست خوبش به خدا حال چی از اون مانده؟ حاله اینم یک مانده که این مسجد مانده این یک چای مدا میگن به نام چای مدا اینجا است که چای بوده که این مسجد چای مدا است این بسیاری از بیسا پیدا از که برادای خدا رفته دیگه ایست که حال و قدر ایست که نمونده این مسجد گفتی؟ مسجد چای مدا ایست که یک چای بوده ایست که مردم از چای مدا چای مدا بله از چای از استفاده میکردن این جانوری سپیدا نمونده دیگه اونجا من بخوام برو که کاسیزه که یک چیکو بیا این کامنتو بریم اینی مسجد گفتین بسیار این از چه خبر خاط شده باشه دی دمی کوچه دروازه لوری دیگه کوچه دروازه لوری اینا از دیگه خانه‌ها بسیاری مردم فروخته اینا کل سرایا و گدام‌ها شده بخیر است جانا که جور است بخیر خیرتی زمین هفته و بیا گفتی از کدام دوران است از امیر تیمور تقریبا گفتی اگان تا یک 150 سال خمیشه 150 سال او که ما به یادداشت به سن سال ما که یادم ما از ما که پدرای ما این کسایی که بودن قسم میکردن گپ میزدن این منطقه دروازه لاهوری است اصلا لاهوری این منطقه لاهوری که از سرمنشیش از خود لاهور جا گرفته تا در دروازه زیام خودش فعلا در لاهور است کسی نقل مکان کردن اونجا بردنش و این منطقه که از دروازه لاهوری سرایی کوچی موچی پرک میگن این منطقه که مسجد چای مدار است که از بسیار نواحی شهر کابل از این منطقه می آمدن از خود چای مدار او به دست به دولو می گرفتن این بسیار یک جای تاریخی است دیگه منطقه شهر کنه نام داره در حساب منطقه دروازه لوری سراجی سرای انگری این منطقه مسیر رایش ولد ریشت سفید نیست مگم کل گپ گرفتی چرا که چون مثل دیگه بزرگایی که نمو تو به این سن سال شکر که حیات هستن زنده هستن قصه کردن یاد کردن و چیزی از تلویزیون که یاد بود شده و کس از بزرگای دیگه در مسجد در جماعت که میریم این قصه‌ای که یاد میشه چون ما میبرداریم از این قصه‌ای بعد از اون این تنها مسجد رفتن خب به این است که آدم بره به در سر دست سجده بزنه صد گپ دیگه داره دیگه یاد میشه اولش گفته اگه در طول 17 سال دیگه در این وظیفه و تا بالا گشت و گذار بودیم وقتی که امارات اسلامی فعلا آمده امارات اسلامی در بیکاری ترابیه هم برابر شد ختم قرآن هم برابر شد دیگه گپ هم برابر شد حتی دیگه بزرگایی که میشین از بسیار تاریخ‌های دیگه چیزا یاد هر گپ یک خیر باشه میگه شهر کلش شهر بدی شهر نه در کار میگه که چطور مطلب است میگه که کار شهر بخیزه که خیر آدم باشه شهر که به خیر آدم باشه تمام باشه نه اون بهتر است یعنی کاکای اینی که غلام نقشبند نام داره از بسیار آدم سابق است سن کاکا نقشبند نام قسم میکنیم کاکا نقشبند سلام علیک چطور هستی شکر فضل صحتت خوب است شکر فضل خدا خوب است قربانت بخیر باشی ما جور است قربانت کاکا نقشبند چند سال سن داری 80 والا نشد همیجا بشینم اجازه است ماندام شدیم گرمی آمد میوقت دیگه قربانت نه خواهش میکنم چند سال گفتی 80 سال هم دیگه چقدر عمر است ها بله حالا تو شکر خدا رفته میتونی فضل خدا تکلاستم در رفتم این کلش چی میگن از برکتم روغنای زرد نباشه از برکت ما این مبارک رمضان است یلا گپ میزنم از خیرات از اون شک به خدا از برکت ما مبارک رمضان یعنی چطور خوب گذشت رمضان شریف مسلمان ها باید از به می شکل ماه مبارک رمضان سپری کنه بخیر باشی شکر که حداقل تو رفته میتونی گپ زده میتونی در 80 سالگی ما در جوانی یگان وقت میگن یک گلاس آب بده میگه حوصله نداری آیا تو خاص با ما جانب خداست دیگه این امت خدا میته دیگه ما خود چیز نیستیم بیشک این دکان از خودت است از خودم از بله حال دکانداری هم میکنی دکانداری هم میکنم چی کنی سنت 80 سال باشه دکانداری هم بکنی حالی بچه های جوان کجاست هستن دیگه در کار غریبی خود هستن یعنی تو نیست که خودت از مجبوری برآمده باشی میگی روزت تیر شود دیگه روزم تیر شود دیگه خونه میری
نه فضل خدا برو مقصد دق نیاری. خب تو اسم من از کی یاد گرفتی؟ اونجا گفتن برای من. خب اینجا ایلالای میگفت نامت چی بود؟ بسیر جان پیشتر نامت گفت. باز اونجا دوستای دیگه هم بودن برای من. لطف کردین نام مرا گرفتین، ما گفتم چطور؟ خداوند کمتان نکنه، ما این بزرگای ما را دوست داریم. تشکر. ما یک برکت هستیم. یک برکت هستیم. میفهمم، تشکر. خدمت میکنین، شما هم خانه تان آباد آفرین. این فرق بین مردم های سابق و حال چی رقم است؟ این مردم های اصیل و اصلی اینمی کابل هستند، میفهمند که خبرنگار کیست، ژورنالیست کیست، کسایی که تلویزیون کار میکنه چیست، چقدر ما را اینا نوازش میده. خب ببینین زحمت میکشین دولت آفرینت، خیلی ببینین. از کوچه بگو یگان ذره قصه کن. کوچه دیگه کوچه سابقه هست دیگه، پیشتر برات گفت کلگشه چیزی نمانده؟ نه. از او دورانای جوانی یگام خاطره مانده نمانده در این کوچه؟ چقدر بودی که در این کوچه بودی؟ قایده زمین ها بودی یا که؟ والله نمقه بچه بودم که در اینمی منطقه ما آمدیم، اینما تو درستایی آباتی بود، بسیار جمع جوش بود، خوب منطقه بود، مردم خوب فریمان داشت. حالا نیست از سابقا کسی؟ حالا نیست، نه کلگی. از هم دورای تنها خودت ماندی؟ یک تنها هستم بله. حتما دیگه مثل از اینیا کار رفیق بازی میکردن، خو یگام رفیق داشتی دیگه؟ خود دیگه نماندار و یا ما همشته رفیق دارن، ما هم تو بودیم مثل از هم یواره میشتیم، میگشتیم، مکتب میرفتیم، دیگه میرفتیم. ساتیری بود، کاکگی بود، دل پاکی بود. نماندار والا خوب وقت بود، خوب موسم بود، خوب مردم بود، خوب دانسته مردم بودن که تو مردم ها سرکار داشتیم دیگه وقت. حال مزهش مانده؟ والا از خوب است دیگه، حالی جوانای نو مزدار نماندار. حالا خو یگام وقت میگن این بچه‌کای حال یک رقمک است، نه ما را هم دمو جمع میارن. خوب بچگی دیگه، بازش اگر روشن فکر باشه میفهمن، اگر نیک نفهمن خود در دیوانگی بزنه، خوب فایده نمیده. گلگیرم یک رقم آدم نگوید. نماندار دیگه. خیر باشه، بسیار تشکر. شکر که جور هستی، کدام گپ کار خدمتی است ما در خدمت. ما جان جورت از خدا میخواهیم، بسیار تشکر. آرامی دولت هم میخواهیم بشک که مردم آرام باشه. با امان خدا. برو پیش ریاکت خوبی بخیر. بخیر باشه، تشکر. خب اینجا دیگه دوستا و رفیقا بودن، سری مسجد هم گپ زدن که مسجد هم بسیار مسجد سابقه بود. تا اینمی قسمت فکر میکنم که چی میشنه، مربوط دروازه لوری میشه. بازو طرفش کوچی آینگری. بیایم بریم طرف کوچی آینگری. خب از این را است یا از او را؟ میگن از او را پیش است. کوچی آینگری همی است. خب از راه سراجی بریم. بیایم کم تو پیشتر. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما از دروازه لوری بودین و ما فعلا میفهمین در کجا هستم. اینجا که ایستاده هستم، این منطقه را به نام کوچه موچیپرک میگن. کوچه موچیپرک یا این منطقه را موچیپرک میگن. این سرک رفته به طرف جاده. این اونو سرکی است که ما از طرف دروازه لوری آمدیم. این سرکی که همون تو آمدیم و این سرکی که پشت سر است این طرف، این میره به طرف کجا میره؟ اما یک دقیقه اون طرف نمیریم،
اینجا یک چیز دیگه هم هست یک دو دقیقه واره اینجا میریم که من بسیار خاطره دارم. اینی دیگه مستقیم رفته به کوچه خود آینگری دیگه فکر میکنم. به کوچه آینگری رفته. یک دفعه در این داخل نانوایی مدرایم. ما چم کیجه تاریک هم هست خدا کنه که برم داخل. خب بیا. سلام علیک. خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ بخیر هستین؟ چی حال دارین؟ بخیر خیرتی است؟ والله من فکر نمیکنم دیگه که شما از این داشته خاطره نداشته باشین. چطور آدم تو هم خاطره داری یا نه؟ چند دفعه بردی خمیر در فرق در نانوایی در داش؟ اما تو بگه نه داش میگوتن سابق قربانت. خب یک دو دقیقه واره که باز کار خراب نشه فقط تصویر شما ببینین که چقدر مقبول عین همون چیز والا به خدا. یک دقیقه میگم یک برای چند ثانیه هم تو رفتم اون خاطراتی که یک وقت خمیر میبردیم در فرق سر ما داشت. باز فکر ما بود که بیادر یک چیز تو شب هشتا و یک کلچه و هفتا و یک کلچه که یک چیز از او بانه برای ما فکرت بود نه؟ یگان پنجی و یگان دایی قربانت اول نام تو نوی جان گل این طرف یک در بخوری که تصویر تام صحیح به نوی جان راستی تازه شروع کردی از هم سابقه است؟ نه والا 20 سال 25 سال میشه. 20 سال 25 سال یعنی می داشت نانپزیز دیگه؟ نانپزیز از همی داشتم 25 سال شد؟ این کدام تغییر مغیر خدایی نور کمک بلندتر هیچ چیز دیش نمید اونمو تا از هم سابق یک تا شاگرد داری؟ یعنی سابقه هم تو یک تا می بود یا دو تا بود من یادم نم کجا بیم دارکو کاربار حالی هم نان هم میارن باز یا نمیارن خمیر داداش چی رقم ده ای رقم داشت خوب است میارن من میگم میارن چی رو بدر آن یک تا دو تا سابق بیسار فرق داریم اینجا شیشتر نمید اینجا می شیشتی چی میگی؟ حالی یک تا دو تا خود سه تا یک 20 دانه اونجا را بگی 22 دانه یک 25 دانه یک 3 تا 26 27 دانه تا خمیر رو نه چی میکنی؟ همینجا آمدیم چکر بشه چکر؟ یه جای چکر کسایی است که چکر بزنن؟ من دیوال ما سمجه میگیم بشه اندیوالی خمیر هم میگن ساعت و ساعت بخیر شوخی کردی با آدم بخیر باشی والا خوب گپا زیاد است خب کارکت میشه خوب است؟ خوب است شکر است خب حال چند میگیری از یک دانه نان که پخته میشه؟ پایین پا نانوایی چند میگیره؟ نانوایی پایین پا میگیره خب باز یک دانه دیره 5 دانه بارش جور بکنه خب یعنی از خودت کلان از دیگه؟ چیز زدن نمیشه نه چی میگن شده من نمیکنم اون کار از باز چی میگن امورا؟ گزینه گزینه سعی که هر زغاله را سعی که بیادر سه یک دانه دیره 5 تا جور میکنه 5 تا 6 تا باز از خودت دیگه تو کلان است نه خود لاشبیل دیگه دریس قلندری این نانا را سعی کنین اینت یک نان است ها او بچه ای اندازه قدت است ها اوه کی چقدر داغ بود بسم الله بسیار تشکر باش که کمک پخته افتید بسیار تشکر خوش باشید بخیر باشید خاطرات ما تازه شد والله با امان خدا بخیر باشید شما بریم به طرف کوچه سلام سلام علیکم رئیس صاحب چی حال داری؟ سر خوب است بخیر هستی؟ اینا چی اگه اتفاق که همراه رئیس صاحب هم سر خوردیم رئیس صاحب رئیس اتحادیه آهنگرای شهر کابل هستن دیگه چطور هستی؟ چی میکنی اینجا رئیس؟ والا همونطور من خبر می دکاندارای خود گرفتن آمده بودم این تصادفی که شما هم دمریم آمدین جور هستین بخیر باشه قربان ما دیگه امروز چی میگنیم در کوچه دروازه لوری را دعوت کردیم بسیار خوب گپ است از خدا خوب کنه جور هستین کجا میرین والا من دیگه همونطور آمدم خبر می دکاندارای خودم میگرفتم که از یاد چیز دیگه تصادفی که شما سر خوردیم بخیر باشی خیلی که ما همون طرفی از رونده هستیم بریم همون قصه کده راستی یک چیز دیگه را که من میخواستم بگویم اینا چقدر خوب شد که خودت سر خوردیم این طرف بیاییم که موتر تیر شوه گپی است که مرا بیشتر این منطقه را موچی پرک گفتم اشتباه نگفتم نه اصلا کوچه موچی پرک اینمی است چرا این موچی پرک میگن دیگه به خاطر که قیچی سازای ما اینمی بود دکاندارا اینجا کوچه سراجی میگن که اینجا سابق پیزار دوزا بود
اونو کوچه که سرک بیشتر به جاده که میره میشن. به سراجی به جاده که میره اینجا سابق پیزار روزا بود که مردم های قندار و اینی مردم های پیزارهای دیگه کم تو قصه کده بریم دیگه. یه خیلی خودت هم میشه که دو زاویه باشی خوبتر. خب دیگه بعد از او اینمی قیدی سازای ما مردم که از آینگرای ما هست اینمی موچی پرک اینمی موچی پرک بدن باز بسیار ببخشید. خدا او باشه بیادر. قربانم. سلامت باشی. کجا بودی کجا میری وقت؟ چنداول بوده مگه سودا گرفتم این بیادر میبریم پولچرخی. پولچرخی ها. خیریت خواهد. خیریت خواهد بقیمانی. خیریت. زنده باشی سلامت باشی بیادر. از این منطقه ها نیستی؟ نه ما از خیرخانه خانه. برو بخیر بری که راه بند نشه. بخیر باشی. مامان خدا بخیر باشی. دیگه باش که راه بند شد. قسم کردیم که مدلش بعد از بیاریم سر ما کار نشه. دیگه اینمی که روان هستیم از کوچه موچی پرک تا اینمی قسمت که کوچه موچی پرک بود اینجا بر آمدیم. آره اینجا یک وقت کوچه های اوندوا بود، هم مسلمان ها بود هم اوندوا بود. اینجا مثلا مسجد مسلمان ها بود، اینجا کوچه اوندوا بود که وزیر مسلمان های ما استیشان خرید کوچه دیگه برام کوچه اوندوا میگن. بله ها. دیگه اینجا داشت قیوم بود که بسیار سابقه دار. اینی قسمت رو ببخشیم دکان اولدار بود. اولدار بود که اولدار یک سفیدی بود که بسیار سند از این پخته شده بود که یک وقتی سمنک منداخت مردم ها شانه و یا بدن می آمدن یک توکلی سمنک از پیش می بود یا فرنی پخته میکرد. فرنی اولدار نام داشت که از شارنه او وقت شار کونه کابل و بعد اینمی شارنه و اینمی جا بودی قدر موقعیت های خیرخانه و جا نبوده. دیگه باز از اینمی اولدار می آمدن فرنی وقت سمنک سال نو می بود در آن دکان سه که یک غلیدان داشت. یک غلیدان از این میرپگی و دوی پیسای سابق بود. او غلیدان هم دیگه حالا ما چون اگه خدا بچه‌ایش بیادر خیلی به تک نگاه کرده باشه اگه از پیششان دم جنگا دست برده باشه او بسیار یک قیمتی غلیدان بود دیگه که او پیششان مانده یا نمانده پیش نوازه و کبیرش دیگه اینجا داشت زیاد مشتری داشت. بله ها صاحب گفتم از کجا بیادر فرنی می آمد. فرنی اولدار نام داشت. یعنی در این کوچه دیگه بسیار گپاست. گپ بزنیم شاید ما شما در 2 ساعت هم خلاص. اگر باز ما بیادر تاریخی از شهر کابل 4 ساعت هم خلاص. این دیگه با در برنامه‌های بعدی است. که رئیس صاحب میریم اونجا طرف کوچه آهنگری داشت قیوم که بود اینجا بسیار یک نامی داشت بود. خود قیوم بسیار یک آدمی بود که نامی دی سفید چیز همینجا خانهش بود. همینجا حال بچه‌هایش و دخترایش در خارج است. خب اینجا یک روت پخته میکرد که حواس مردم میام سر از روت نانه که قیوم پخته میکرد. یعنی مردم کابل کل میفهمه این گپه که در چیز است دیگه. اینجا داشت قیوم بود. یعنی کوچه اینگری دیگه طرف کوچه اینگری روانه بود. از این میجه کوچه اینگری. بسیار تشکر رئیس، بسیار تشکر. یکی چند تصویر از کوچه اوندوا ببینین و اون قسمتی هم که دکان کی بود که گفتی سمنک کوچه اولدار. جایی که دکان اولدار بود. از اونجا یک تصویر ببینین. ما شما استاد میریم طرف کوچه خداینگری یک چند دقیقه گپ بزنیم. فرصت ما تمام است. مسجد شریف جامع حضرت داوود علیه السلام است. اشتباه نکنید. نه مسجد حضرت داوود علیه السلام است که سابقا این مسجد می کوچه اینگری ما بود و مسجد سابق راهش نزدیک بغل کوچه بود. یک دروازه داشت دیگه به اینجا دکانا بوده
باز یک دکاندار خدا خیرش بده بچه‌هایش خودش فوت کرده بچه‌هایش باز برادر امی رای امی دکان خدا به مسجد داد که یعنی بقدر رای مسجد یه ذره کلان شد یعنی می دروازه جور شد امی دکان دیگه کس بود اینی دکان‌های دیگه کس است و اینمی کوچه میبینی مندهی انار است که سابقات اینجا مندهی انار یعنی اینجا انار بود حال چیز حال به بیرانه تبدیل شده سابقا از طرف شمال و جنوب زغال و این چیزا رو در بار شتر می آوردن از طرف غزنی و اینجا مسکه می آمد روغن زرد می آمد باز از سن تگه و همین بارای شتر می آمد که بیادر نمیجه انار می آوردن از سن خوست پکتیا و یا زغال چوب و جلغوزه و این چیزا می آورد تنها انار نبود دیگه هر چیز می آمد هر چیز یعنی بازار سابق شهر کنی کابل که مندهی انار بود که از به حساب تجارای ما که از او سم می آوردن دینمیجه می آوردن با دمیجه خرید فروش می شد از اینجا باز به دکانا توزیع می شد یعنی اینجا هم سراسر خاطر از دیگه اینجا مندهی انار بوده خیلی چیزای دیگر هم می آوردن از 700 سال 800 سال پیشتر اینمی مندهی انار بود حالی اینی خانه سابقه است اینی خانه سابقه است اینی یگان تاش که خشت پختک چی کرده که بیران شده حالا خشت پخته اصلا آثار قدیم افغانستان شهر کنی کابل اینمی است بسیار تشکر رئیس بخیر باشید وقت ما تمام است میخوایم که پیشتر برم باز کوچه خود آینگری در نزدیک خداحافظی رو اونجا بگیریم صحیح است بریم ای از خواب بیکاری یا از خواب بسیار زیاد از کار بسیار زیاد از پیسه زیاد سلام علیکم خیر خیر از بیکاری زیاد تالی زیر شش انتخاب نمیگه گفتم که رقم چی معنی مگم باز چقدر چی است خوبه مت یک توشک چی از موتر است چیز موتر است دیگه مکمل 3-4 نفر میتونه 6 تا خود پورا شد یا نه والا خوب پورا شد چی پچا مقصد همین خود شهر کنه کابل بسیار گپا داره اینی رقم خو کردن ها در مسابقه میگن زیاد سابق خود دیگه کار پریمان زیاد کار مردم میکنن نگه از قرار بگم وقت از 1 بجه از 12 بجه که کار اعلام میکنن تا وقتی که نان میخوردن نماز میخوندن تا 2-3 بجه باز 2-3 بجه که آواز سر شد باز شروع میکنن خیر باشید از خودتم پایینگریز این کس پایینگریز دیگه اونجا گرفای کسی اینجا همسایه و دکان روز پیداش میشه نمیشه نه والا نمی وقت دیگه چند سال که بیخی دیگه گفش خراب مزه نه این 5-6 ماه که بیخی خواستیم مکمل خیر باشید اما دکان هم باز نمیکنید هیچ باز نمید نه بیخی خود فتون هم تو چکری آمدی خبر رفیقا رو خبر میگیریم اونجاست ما گفتم والله چقدر بیادر کار جور باشه که پیسه را گرفتی هم تو قرار خو جانانه‌ای کردی مگم نه والا کلشون بچه‌ها کلشون بیکار هستن نه کار نمیکنن اکثر خو میکنن یعنی نزدیکای چاش تا من چیز میزی جا جور نکنی والا نام تیار داریم بشن رفیقا رو قرار تیاره والا جاجر برنج هست میگه استکان انا برنج دیگه چیه دیگه چیز نیست دیگه خانه غریب اونایی کل چیز هستم برنج هم بسیار حال برنج کی خریده میتونه برنج به کیافت رفیقا رو میگه که بریم چیز بسیار تشکر بخیر باشی اما تو آرام کرده پس اما تو آرام کرده پس من دلم جمع شه باز ای نمیجه خداحافظ سلام بخیر باشی بیایید
خب تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما از دروازه لاهوری الا ختم کوچه آهنگری که اینجا پس در شور بازار میبراید و از این کوچه که برآمدی اینی سرک مستقیم میره به سنگ تراشی، سینما پامیر، باغ قاضی، اونجا هم کوچه خرابات، اون طرف دروازه لاهوری بود که در اول بر شما گفتم. تشکر از اینکه همیشه بیننده گزارش‌های ما هستین. نظریاتتان در پایین ویدیو با ما شریک بسازین. در پالی از این چیزی را که ما باید بگویم اینه که کوشش میکنیم که از هر منطقه که شما دوست دارین براتون گزارش آماده بسازیم. گرمی هم خیلی زیاد شده، ما هم دیگه شیمه در دست پای میج نمانده. تا گزارش‌های بعدی خداوند یار نگهدار. نباید باشه.